سرخط مهمترین خبرها: تاجیکستان و قرقیزستان یکدیگر را به تجاوز مسلحانه متهم کردند. تعداد کشته شده های مناقشه مرزی از 100 نفر گذشت و منتخب جوانان تاجیکستان به مرحله نهایی جام آسیا راه یافت. درود بیننده عزیز، هفته نوتان بخیر باشد. برنامه نوید بامدادی است با آخرین خبرهای تاجیکستان و جهان. وزارت کارهای خارجه تاجیکستان روز 18 سپتامبر در نخستین خبرنامه خود بابت مناقشه در مرز با قرقیزستان جریان ساعت به ساعت واقعه‌های 3 روز گذشته را تصویر و کشور همسایه را به تجاوز مسلحانه و تیراندازی در تمام خط مرز عیبدار کرده گفته است که در جریان درگیری ها تاکنون کمش 30 غیر نظامی کشته شدند. وزارت هلاکت 5 عضو یک عائله از جمله اسماء 6 ساله و عمران 5 ساله و یک زن حامله دار را در چارکوی اسفره ضربه به ماشین یاری تجهیلی، خانه‌های استقامتی و بناهای معموری و زیربنایی را خلاف معیار و قانون‌های بین المللی عنوان کرده است. همگی پس از چند لحظه وزارت کارهای خارجه قرقیزستان حادثه های 14 و 17 سپتامبر را عمل تجاوزکارانه قبلا طرح ریزی شده تاجیکستان نامید. در بیانیه وزارت کارهای خارجه تاجیکستان که 18 سپتامبر نشر شد آمده است که نیروهای قرقیزستان روز 14 سپتامبر به یگان اساس به پاسگاه کیخ حمله کردند. وزارت کارهای خارجه قرقیزستان ادعا کرده است که نیروهای کشورش تنها در موقع دفاعی بودند. جانب تاجیکستان میگوید که با وجود سازش قرقیزستان روز 16 سپتامبر به محل‌های اهالی نشین خواجه اعلی، قم‌مزار، سرخ، سامانیان و کلکند شهر اسفره و خسته ورز آوچ قلعچه باباجان غفاروف حمله کرده و از BMP و BTR استفاده نمود. مقامات جانب قرقیزستان را گناهکار کردند که نیروهایش همان روز به محله باغداری شهر اسفره در آمده خانه ها را آتش زدند، دزدی و غارتگری کردند و یک پیرزن را بیرحمانه کشتند. عین ادعا را جانب قرقیزستان هم دارد. مقامات قرقیز میگویند که با وجود سازش های چندین کرته آتش بس جانب تاجیکستان تیرپرانی اغوا انگیزانه اش را ادامه داده بعضی از منطقه های اهالی نشین از قبیل داستوک، اقصای اینترناسیونال، جشتیک، بارباردوق، ارکا و قلندو را ضبط کرد. تاجیکستان از آن نگرانی کرده است که قرقیزستان از درون ها استفاده میبرد و با ضرب این درون ها در مکتب و مسجد آوچ قلعچه 18 کس کشته و بیش از 20 نفر زخمی شدند. درباره مناقشه اخیر مرزی خبر دیگر هم داریم. طبق اطلاع اخیر تعداد قربانیان درگیری روزهای 14 و 17 سپتامبر از 100 نفر هم گذشت. مقامات قرقیزستان روز 18 سپتامبر گفتند که تلفات آن کشور در درگیری مسلحانه در سرحد با تاجیکستان به 59 نفر رسیده است. به اطلاع منبع در این درگیری 144 کس آسیب دیده، اکثریت به بیمارستان‌های بیشکک و اوش فرستاده شدند. وزارت کارهای خارجه تاجیکستان روز 18 سپتامبر از کشته شدن دست کم 30 غیر نظامی خبر داد ولی آمار پره نظامیان هلاک شده را نگفت. حزب دموکراتی تاجیکستان از کشته شدن 60 نفر و زخمی شدن صدها کس خبر داد. منابع رادیوی آزادی تا این دم درباره کشته شدن 39 نفر اطلاع دادند. از زمان صاحب استقلال شدن تاجیکستان و قرقیزستان این یکی از مناقشه های پرقربانی ترین در مرز دو کشور به حساب می رود. سال گذشته هم مرز دو کشور شاهد یک مناقشه کلان بود اما تلفات اینقدر زیاد نبود. طبق خبرهای اخیر وضعیت در مرز دو کشور فعلا آرام است اما ساکنان دو طرف مرز از دوباره سر زدن مناقشه نگرانند. جماعت آوچ قلعچه ناحیه باباجان غفاروف هم مرز با ناحیه لیلک قرقیزستان یکی از صحنه‌های درگیری روز 16 سپتامبر بوده است. با گفته ساکنان جماعت مناقشه اساساً در محله مرزی بهار گذشت و در نتیجه زیاد از 10 نفر کشته و زخمی شده، دست کم 5 حوله آسیب دید و یک مغازه پر سوخت. خبرنگار رادیوی آزادی به آوچ قلعچه رفت و این گزارش را آماده نمود.
با گفته ساکنان جماعت آچقلچه مناقشه مسلحانه روز 17 سپتامبر اساساً در اینجا در محله بهار رخ داده است که در اینجا دست کم 5 حوله آسیب زیاد دیدند و یک مغازه سراپا سوخته است. ولی بغیر از این خانه های دیگر محله های این جماعت نیز خیلی تخریب شدند و حالا ما میریم با اون نفرای صحبت میکنیم که در آنجا ساکنان فوت دیدند و پیوندانشان زخم های زیاد برداشتند. اطراف مسجد گدایبای جماعت آچقلچه مکان اصلی تلفات آدمان و زخمیان در این منطقه مرزی بوده است. نشان از قطره های خون در زمین و لباس های خونالود در نزدیکی های آن دلیل از حادثه خونین بیگاهی روز 16 سپتامبر است. همین ساعتای خریبان همین پنجانده یا گلولی همین قرستان همین یا غلطید پشتی مسجد به آسیب دید من و ها شکست آینه ها که دکایم همین خیلی شد. خدا شکر که به بینای مسجد ضرری کلام ندید، فقط همون شیفی رو همین وحا پرده برافت. مقامات تاجیکستان حمله بی سرنشین ها به مسجد جماعت آچقلچه ناحیه باباجان غفورов را تصدیق کرده، اما نگفتند که در این حادثه چند نفر به هلاکت رسیده است. وزارت کارهای داخلی تاجیکستان در یک خبرنامه رسمی گفت حمله بی سرنشین ها به مسجد آچقلچه ساعت 17:20 16 سپتامبر رخ داد. مقامات تاجیک نظامیان قرقیز را به حمله به مسجد گناهکار میکنند. جانب قرقیزستان در این باره چیزی نگفته است. پیش مسجد به اینها وایستاده بود در طلبه. من آنوای دخترم آمده استم که گشت دو یک چیز آمد و بام بکرد تو پلنگ شد برا. هم تو ادرم همین برامدگی هم همین که هم غلده خورفته است. باله هم بکیم گفت که احرار معلم سر کن تا اون گفتگیش همین که من جین شدم. احرار نعمتوف مدیر مکتب این جماعت و دادر بی زینب بردی و در این حادثه تنها از پایش زخم برداشته و حالا در بیمارخانه بستری است. ولی دادر عروس این زن و طبیب جماعت کرامت ستارова در جای حادثه فوتیده است. من بس دیگه امجوری استادکشانه اگ بس کرد ای گفت نه تاسید کلین گفتم باله هم به ینگ ماله همه سروات که بس کند اپوش زده بود است. اپوشتاش زده جا به جا همجا سمیرد مرد. ساکنان جماعت میگویند در این واقعه بغیر از کرامت ستارova چند طبیب دیگر نیز کشته شدند. پیوندان صالح جان رحیموف پزشک 45 ساله جماعت آچقلچه نیز حالا در ماتم نشستند. به گفته پدرش این طبیب هنگام اجرای وظیفه به هلاکت رسید. دسته منتخب جوانان تا 20 ساله فوتبال تاجیکستان که در بازی دوره آخرین مرحله انتخابی جام آسیا 2023 تیم کامبوجا را با حساب 2-1 مغلوب کرد به مرحله نهایی قهرمانی قاره راه یافت. در بازی دوره سوم که شب یکشنبه 18 سپتامبر در ورزشگاه مرکزی دوشنبه با حضور 5000 تماشابین دایر گردید، هر سه گل در نیمه دوم دیدار زده شد. حساب را فوتبالباز جوان تاجیک کشادند. توپ را حمدانی کمالوف در دقیقه 59 به دروازه مهمانان وارد کرد. بعد 5 دقیقه بازیگر منتخب کامبوجا ساکنت هاو حساب را برابر نمود. گل دوم و حل کننده منتخب تاجیکستان را بیژن نشانبایزاده در دقیقه 79 از پنالتی یا جریمه 11 متری به هدف رساند. بخش یک روز تاریخ را همکارم خیرامان به قضات تقدیمتان میکند که مهمترین تحولات تاریخی در روز 19 سپتامبر را فرا میگیرد. 19 сентябри соли 2010 дар дараи Камароби водии Рашт дар натиҷаи ҳамлаи гурӯҳҳои силоҳбадаст 25 сарбозу афсари Вазорати дифои Тоҷикистон кушта шуданд. Мақомот масъулиятро ба афроди вафодор ба Мулло Абдулло Давлатов, як фармондеҳи собиқи нерӯҳои мухолифини Тоҷикистон вогузор карданд ки созишномаи сулҳи 1997-ро напазируфта буд. Амалиёти таъқибу қатл ва боздошту ҳабси аъзои ин гурӯҳ то баҳори соли 2011 идома кард ва мақомот моҳи апрел аз қатли ӯ хабар доданд.
19 سپتامبر سال 2018 دادگاه شهر بغداد پایتخت عراق 9 زن تاجیک را برای عضویت در گروه تروریستی دولت اسلامی و همزیستی با جنگجویان از 20 سال زندان تا به حکم ابد محکوم کرد. هر یکی آنها که همراه شوهرانشان بعد سالهای 2014 به قلمروهای عراق و سوریه رفته بودند، همراه با فرزندانشان به زندان رفتند. اکثر این زنها گفتند گمراه شدند و به حرف شوهرانشان باور کرده به قلمروهای داعش افتادند. 19 سپتامبر سال 1959 در عائله هنرپیشه‌های معروف حبیب الله عبدالرزاقов و فاطمه غلامова کارگردان تئاتر و سینما برزو عبدالرزاقов تولد شده است. مؤلف نمایشنامه‌های تئاتری و فیلم‌های بدیعی و حجتی به حیث کارگردان اندیشه‌ور، منقد حکومت و تا جای دیگر اندیش معروف شده است. بعد نمایشنامه‌اش دیوانگی 93 در صحنه‌های تئاترهای کسبی تاجیکستان اجازه کار ندادند و برای کار و زندگی به خارج رفت. نمایشنامه‌هایش قیامت، روایت منکورت و دیگرها برای تئاترهای قرقیزستان و قزاقستان جایزه‌ها آورده است. قرب روبل روسی و هم دلار آمریکایی نظر به آخر هفته گذشته چندان تغییر نیافته است. صبح امروز در بانک‌های تجارتی تاجیکستان 1000 روبل روسی به 165 سومانی برابر است. 100 دلار آمریکایی باشد تا 1000 سومانی عوض می شود. قرب رسمی بانک ملی تاجیکستان برای امروز 19 سپتامبر چنین است. بینندگان عزیز، تشکر که تا آخر ما را همراه کردید. برنامه بعدی ما 2 ساعت بعد تقدیم شما می شود. تا آن دم خدا نگهدار.